آزادی و دموکراسی از کجا میاد؟ اینکه یک حاکمیتی بیاد آزادی و دموکراسی بده به مردم؟ برعکس این معادله، مردم این رو میگیرند، آزادی و دموکراسی رو به دست میارن. با چی؟ با فرهنگ، با روابط اجتماعی، با شناخت سیاسی. این از کجا میاد؟ از مطالعه، از مجموعه مطالعه و آگاهی تو به آزادی و دموکراسی دست پیدا میکنی. اصالت ها رو حفظ کردن، حالا با هر زبونی که آدم صحبت میکنه، با هر لهجه‌ای صحبت میکنه، خیلی خوبه. نه تنها زنی، بلکه آدم باید همیشه اصالت خودش بدونه. مثلا تو انگلیس الان نگاه، ادارات، مغازه حق ندارن از اون شکل و شمایل خودشون خارج بشن. همه جا